سلام به دوستان خوبم، فنا هستم. به پادکست بوهو وینگز خیلی خوش اومدین. با 4مین قسمت از مجموعه Free from Anxiety and Panic، رهایی از اضطراب و پنیک، در خدمت شما هستم. این قسمت قدرت خاطرات. ممنون که گوش میدین و منو با دوستاتون به اشتراک میذارید. خب قبل از اینکه بریم سراغ قسمت 4، امیدوارم که قسمت‌های قبلی رو گوش کرده باشید، ازش استفاده برده باشید. توی این قسمت قراره در مورد قدرت حافظه و خاطرات براتون بگم که چه نقش مهمی دارن در تحریک نشانه‌ها و علایم اضطراب و حتی حمله‌های پنیک. اینجا میخوام بهتون نشون بدم که چطور آگاهی از این قضیه در بهبود وضعیتمون میتونه تأثیر بسیار زیادی داشته باشه، اونم به خصوص زمانی که احساس میکنیم حالمون داره بدتر میشه و یا اینکه داریم پسرفت میکنیم. برای روشن‌تر شدن موضوع داستانی رو از زبان جناب درو براتون بازگو میکنم. ایشون میگن که روز پنجشنبه معلوم شد که قراره روز یک شنبه یه جلسه کاری مهم داشته باشم با یکی از مشتریامون و برای رسیدگی به این جلسه تلفنی بایستی اون روز تعطیل یعنی یک شنبه تنها آماده می شدم، از خونه می زدم بیرون و تا دفترم رانندگی می کردم. بعد یه چند ساعتی هم پشت تلفن باشون در مورد پروژه‌ای که قرار بود کار کنیم صحبت می کردم. برام مسئله‌ای نبود که قراره یه روز تعطیل پاشم برم سر کار و حتی تنها این کار رو انجام بدم. ولی یادم چند سال پیش که درگیر اختلال پنیک بودم همچین قضیه‌ای برام خیلی آزاردهنده بود و منو به هم می‌ریخت. یه جور فاجعه بود برام در واقع. اون زمان از لحظه‌ای که زمان اون قرار معلوم می‌شد که در این مورد 3 روز بعده تا زمانی که موعد مقرر برسه برام جهنم میشد. اون زمان بیرون رفتن از خونه برام خیلی سخت بود، تازه اونم خودم تنهایی رانندگی کنم، اونم یه روز تعطیل چند کیلومتر برم دورتر از خونه بشم. اصلا اون زمان حتی 1 کیلومتر میخواستم از خونه دور بشم برام خیلی استرس آور بود و حمله‌های پنیک بهم دست میداد. تازه بایستی میرفتم دفتر و اونجا تنها میموندم، کاری که اصلا برام امکان پذیر نبود اون زمان. از اون موقع تا حالا خیلی عوض شدم و این ریتم برام یه ریتم معمولی عادیه که خیلی راحت باش کنار میام بدون هیچ اضطرابی. پس اینجوری شد که من روز پنجشنبه برای روز یک شنبه قرار رو فیکس کردم و خیلی هم اوکی بودم که 3 روز دیگه قرار کاری دارم. از قضا همون روز یعنی روز پنجشنبه که قرار فیکس شد، اخبار هواشناسی اعلام کردش که در چند روز آینده هوا خیلی قرار نابسامان بشه. حالا نابسامانی که میگیم تا همون روزش روزهای بسیار سرد زمستون رو ما داشتیم تجربه میکردیم که همه جا هم پر از برف بود. با این اخبار معلوم شد که هوا قرار سردتر بشه و کلی برف و بوران و اینها داشته باشیم. ولی خب اصلا اضطراب نداشتم، همه چیز اوکی بود، خیلی هم مثلا تو بحرش نرفتم. از قضا هرچی به یک شنبه نزدیکتر می شدیم باد و بوران و برف و سرما هم بیشتر می شد. اینجا بود که یکم اضطراب رو احساس کردم. داشتن یه مقدار اضطراب توی چنین زمانهایی به نظر طبیعی میاد و خب درست اضطراب به دست میده، ولی به عنوان یه آدم نرمال اجازه نمیدی که این اضطرابه بیاد ریتم زندگی تو عوض کنه. درسته؟ یعنی به خاطر اضطراب از اتفاقا اجتناب نمی کنی، قراراتو کنسل نمی کنی. منم همینجوری بودم. این درسته که گاهی وقتا اضطراب میاد و خب آزاردهنده هم هست، ولی خب اجازه نمیدم که مانع انجام کارام بشه. برای همین اضطرابم رو خیلی جدی نگرفتم اون روز و تو بحرش هم نرفتم اصلا. ولی عجیب اینجا بود که هرچی میگذشت و هوا خرابتر میشد اضطراب منم بیشتر میشد، تا جایی که حتی کمی ترس برم داشت. بعد نشستم و قشنگ بهش فکر کردم
متوجه شدم اضطرابم به خاطر اینه که دارم پیش بینی میکنم، آینده نگری میکنم و نگران اینم که وقتی قراره برم سر کار چی پیش میاد، چی میشه، هوا اینجوریه، منم که قراره تنها برم، پروژم چی میشه. راستش خودم سورپرایز شده بودم از این که چرا اینجوری شدم. آخه یه 6-7 سال پیش این داستان منو خب خیلی به هم میریخت، چون دچار اختلال اضطرابی بودم، ولی برای چندین سال اصلا چنین چیزهایی دیگه منو درگیر نمی‌کرد. برام خیلی عادی بود. واسه همین بود که از این حسی که بهم دست داده بود، از این اضطراب غافلگیر شده بودم و حتی کمی هم آزارم میداد که چرا چنین حسی دارم. و جالبش هم این بود که هرچی هوا بدتر میشد حال منم بدتر میشد، تا جایی که وقتی صبح یک شنبه از خواب بیدار شدم حالم بدتر از شب قبل بود. اضطراب بیشتری داشتم. یک شنبه صبح که تنها تو آشپزخونه داشتم روی مطالب مربوط به قرار اون روزم کار میکردم، به برف و طوفان بیرون نگاه میکردم و در اضطراب چند ساعت بعد بودم که قراره چی بشه. دیگه اون زمان نه تنها حس خیلی بدی داشتم، مضطرب بودم، به خودم هم حس بدی پیدا کرده بودم، چون نمیفهمیدم دلیل این اضطراب چیه و چرا باید چنین اضطرابی رو من تجربه کنم. حس میکردم دارم پسرفت میکنم و برمیگردم تو همون حالت اضطرابی که فکر میکردم سال هاست که ازش رها شدم. اینجا بود که یکم بهش فکر کردم، به هوا نگاه میکردم و یهو لامپ بالای سرم روشن شد که آها فهمیدم اون هوا به اضافه این که قراره تنها برم دفتر پروژه رو هماهنگ کنم، در حقیقت یادآور خاطرات اون روزهای اسفبار سالهایی بود که من دچار اختلال اضطرابی بودم، دچار اختلال پنیک بودم. دقیقاً تو همون دوران، یعنی 6-7 سال پیش، یه زمستون خیلی سختی داشتیم. چند سال پیش تو همون هوای سرد و طوفانی من مجبور بودم از خونه برم بیرون و خودم رو تو شرایطی قرار بدم که حملات پنیکم رو تریگر میکرد و اونجا بود که فهمیدم به خاطر خاطراتی که تو سرم هست اونها باعث این اضطراب شده، چون این هوا منو میبره به همون خاطرات، جایی که این هوا با اضطراب و پنیک عجین شده بود و در ذهن من شرطی شدگی ایجاد کرده، طوری که مشاهده این هوا اضطراب اون دوران رو برای من زنده کرده. اینجا متوجه قدرت حافظه و خاطرات شدم که اون خاطرات با دیدن این هوا دوباره به سطح اومدن و دارن همون واکنش‌های احساسی رو در درونم بیدار میکنن. این یکی از توانایی‌های فوق‌العاده ذهن بشره که وقتی یه چند تا المان با همدیگه در یک زمان یک خاطره رو میسازن و ذهن ما اون رو ضبط میکنه، رویارویی با یکی از اون المان‌ها باعث میشه که به طور ناخودآگاه المان‌های دیگه هم ران بشن. مثل اینه که آدم یاد میگیره در یه شرایط خاصی، مثلا دیدن یه حیوان خاص، میترسه. این یک جور شرطی شدگی هست. وقتی اون حیوان رو میبینی به طور ناخودآگاه میترسی، چون نسبت بهش شرطی شدی. این شرایط در ذهن من هم بسته شده بود که شرایط آب و هوای نابسامانی بوده و حال من بسیار بد بوده، پنیک هم بهم دست میداده، پر از تنش و ترس بودم و این همزمانی این دو تا تجربه با همدیگه چیکار شدن؟ به همدیگه وصل شدن و به یک خاطره تبدیل شدن. این چند تا المان با همدیگه یک خاطره رو تشکیل دادن. پس وقتی هوا مثل همون دوران، مثل زمان همون خاطرات خراب و طوفانیه، به صورت خودکار اون احساس ها هم در ذهن من ران میشه و در نتیجه اون احساساتی که با این هوا همزمانی پیدا کرده بودن در من زنده میشن. اون هوا اون احساسات و اون ترس رو دوباره در من زنده میکنه. وقتی متوجه این داستان شدم خندم گرفت اولش و اون حس بدی که بهم دست داده بود و خودم رو سرزنش میکردم و اون ترس اضافی که به خودم داشتم وارد میکردم که نکنه دارم پسرفت میکنم، نکنه حالم داره بد میشه دوباره، اون قشنگ لیفت شد از روم برداشته شد
جالب قضیه اینجاست که من داشتم یه شرطی شدگی ذهنی رو به صورت خودکار بازی می‌کردم، ولی از طرفی چون حواسم به این داستان نبود، چون ازش آگاه نبودم، خودم رو زیر سوال می‌بردم که نکنه دوباره برگردم، نکنه اختلالاتم دوباره شروع شه. پس چرا دارم پس رفت می‌کنم؟ ذهنم درگیر یک الگوی منفی فکری شده بود و با این افکار داشتم هیزم به آتیش اون برنامه‌ریزی قدیمی ذهنی میریختم و اضطرابم رو بیشتر میکردم. و همین که متوجه این داستان شدم و هیزم پای اون آتیش نریختم و متوجه شدم اون آتیش هم فقط یه خاطره‌ای هستش در گذشته، اضطرابم فروکش کرد. کم کم علایم اضطرابیم از بین رفت و وقتی زمانشم رسید، با اینکه هوا خیلی سرد و داغون بود، رفتم دفترم، جلسه رو برگزار کردم و کارم خیلی خوب پیش رفت و برگشتم خونه. اتفاقا عصر و شب یک شنبه خیلی قشنگی رو در کنار خانواده‌ام گذروندم. نکته مهمی که میخواستم اینجا بهش اشاره کنم اینه که ما نمیتونیم قدرت خاطرات رو دست کم بگیریم. واسه یادمون باشه که اونها میتونن نقش مهمی داشته باشن در احساساتی که در این لحظه تجربه میکنیم. پس به دوستانی که الان دارن گوش میدن میخوام بگم که شاید پیشرفت‌های خیلی خوبی داشتین، شاید مدت‌ها بوده که منزوی شده بودین، از خونه بیرون نمیرفتین، ولی حالا میتونین یه تایم‌هایی حتی به مقدار کم از خونه برید بیرون. شاید 24 ساعته تو اضطراب بودین، ولی حالا لحظه‌هایی در طول شبانه روز هست که آرامش رو حس می‌کنین و حالتون بهتره. حتی ممکنه پیشرفت‌های خیلی بیشتری کرده باشین یا تا حدی از اضطراب و حمله‌ها خلاص شده باشین، اما هر از گاهی متوجه بشین که دوباره تو همون الگوی قدیمی گیر افتادین و چرخه ترس و اجتناب داره برمیگرده و اینکه اون علایم دوباره دارن قوی میشن، اون الگوهای فکری منفی دارن قدرت پیدا میکنن. وقتی چنین اتفاقی میفته براتون، ازتون میخوام یه لحظه صبر کنین، به این فکر کنین که آیا توی اون شرایط خاصی که هستین، توی موقعیت خاصی که هستین، چیزی هست که داره یه خاطره رو براتون زنده میکنه. شرایط خاصی که هستین، توی موقعیت خاصی که هستین، چیزی هست که داره یه خاطره رو براتون زنده میکنه. میتونه هر چیزی باشه ها. برای من آب و هوا بود و اون پروژه‌ای که قرار بود بهش رسیدگی کنم. خاطرات ما با خیلی از چیزها میتونه تحریک بشه، مثل جایی که توش هستین، آدم‌هایی که باهاشون هستین. حتی میتونه طعم و بوی یه غذایی باشه که داریم میخوریم. ممکنه موزیکی باشه که داره تو محیط پلی میشه. هر چیزی میتونه خاطرات ما رو تریگر کنه و ما رو ببره تو حال و هوای اون زمان اون خاطره که برامون مثلا استرس‌زا بوده و یا اضطراب آور بوده و ترس آور بوده و این احساسا رو دوباره در ما بیدار کنه و در نهایت حتی ممکنه دچار پنیک بشیم. چرا؟ چون مثلا اون موسیقی خاص یا اون آدم‌های خاص ما رو یاد خاطره‌ای میندازن که توی اون خاطره ما داشتیم حمله پنیک رو یا اضطراب شدیدی رو تجربه می‌کردیم. پس تو این شرایط چند لحظه صبر کنین و از خودتون بپرسید چرا الان مضطربم؟ چه چیزی در این لحظه منو به یاد خاطره بد و یا اضطراب آوری در گذشته میندازه؟ اون زمانی که من حمله داشتم، اون زمانی که اضطرابم خیلی شدید بوده، آیا چیزی الان هستش که داره اون خاطرات رو تریگر میکنه، اون خاطرات رو بالا میاره؟ وقتی چنین حالتی پیش میاد، تجربه احساسات مربوط به اون خاطره هم طبیعیه و به این معنا نیست که دارید پس رفت میکنید. به این معنیه که مغز شما و ذهن هوشمند شما داره اون خاطرات قدیمی رو که ضبط کرده دوباره پلی میکنه و ما میدونیم وقتی داریم با اضطراب مقابله میکنیم، البته ببینیم مقابله نمیکنیم، داریم روش کار میکنیم تا به فرای این اضطراب بریم، تا از این اضطراب رها بشیم.
این کار به تمرین و تکرار زیادی نیاز داره تا اون رفتارهای منفی، اون واکنشهای منفی رو که آموختیم اونها رو رها کنیم و با الگوهای رفتاری و واکنشی جدید جایگزین کنیم. در واقع میشه اینجوری گفت که ما با خاطرات میتونیم در زمان سفر کنیم، هرچند در خیلی از مواقع به صورت ناخودآگاه و خودکار رخ میده این داستان، ولی اونها میتونن ما رو به 2 روز پیش، 2 ماه پیش یا 10 سال پیش ببرن و همون احساساتی رو که اونجا در اون زمان تجربه کردیم همونها رو برای ما بازآفرینی کنن. همون احساسات و واکنش‌های رفتاری رو که فکر می‌کردیم مدت هاست اونها رو رها کردیم و دیگه اونها رو نداریم، اونها رو برای ما بیارم بالا. البته ممکنه رها شده باشیم، ولی خب گاهی ذهنمون شیطنت هم میکنه دیگه. پس اگه تو چنین شرایطی قرار گرفتین، ببینین آیا المانی هست از زمان اضطراب و حمله هاتون که الان داره تو دور و برتون تکرار میشه. شاید همونی که باعث تحریک اون خاطرات و در نتیجه اون احساسات و واکنش های منفی شده. ممکنه اون المان رو پیدا کنین و همین که پیداش میکنین و آگاه میشین از این که آقا این حس منفی که من الان دارم، این اضطرابی که الان داره منو هیت میکنه، این علایم و نشانه های پنیکی که داره به سمت من میاد فقط به خاطر پلیبک یه خاطره قدیمیه. همین آگاهی از این داستان خودش حالتون رو خیلی بهتر میکنه. پس اینو دست کم نگیرین. آگاه شدن به این موضوع خودش یه قدم بزرگ به جلوه، چون متوجه میشین این به معنی به عقب رفتن یا پس رفت کردن نیست. مثلا بعضیا میگن ما خیلی حالمون خوب بود، یه مدتی همه چی عالی بود، ولی هفته پیش یهو حالم خیلی بد شد، یه حمله بدی بهم دست داد، از اون روز تا حالا اصلا حالم دگرگونه، اصلا بد شده حالم. اینو در نظر داشته باشین. اون روز بعد میتونه بالا اومدن یه خاطره‌ای باشه به خاطر محرک هایی که ممکنه در معرضش بودین که تونسته یه خاطره از زمانی که شما دچار پنیک و اضطراب زیادی بودین رو بالا بیاره و در نتیجه احساسات اون خاطره هم که احساسات منفی هستن اونها رو هم برای شما بالا بیاره و شما علائم پنیک رو دوباره تجربه کنین. وقتی اینو متوجه میشین دیگه خودتون رو بیتاپ نمی کنین، سرزنش نمی کنین که چرا من دوباره حالم بد شد، چرا دارم پس رفت می کنم، چرا دوباره نکنه دوباره و غیره و غیره و غیره. ببینید این بار اضافی که رو خودتون میذارید فقط به خاطر اینکه نمیدونید ذهنتون داشته یه شیطنتی میکرده، به خاطر یک المانی که تحریک کرده یه خاطری رو تو ذهنتون، حالتون بدتر میشه، اضطرابتون بیشتر میشه. وقتی که از این داستان آگاه نباشین، شما با سرزنش خودتون و ران کردن یه سری الگوهای فکری منفی حال خودتون رو خراب میکنین. خب و اینم طبیعیه که یه مدتی بخواین دوباره توی اون الگوی منفی که ران کردین گیر کنین و طول میکشه که دوباره ازش در بیاین. ولی زمانی که از این داستان آگاهی داشته باشین، این اتفاق واسه من افتاد به خاطر اون خاطره بود، اون خاطره مربوط به زمانی بود که من حمله های اضطرابی خیلی شدیدی داشتم، به خاطر همینه که الان مثلا با دیدن این آب و هوا، با شنیدن این موزیک، با دیدن اون آدم دوباره علائم پنیک من برگشته. همین یکم آرومتون میکنه، چون مانع میشه که شما بیاین الگوهای فکری منفی رو ران کنین، بیاین مثلا شروع کنین به سرزنش کردن خودتون، میگین وای من داره حالم بد میشه، دوباره دارم درگیر این همه راهی که اومدم پیشرفت کردم دارم پس رفت میکنم. نه، این بار رو دیگه به خودتون اضافه نمیکنین. پس حواستون به این داستان باشه، هر چی میشه شروع نکنین به تکرار یه الگوی منفی خود سرزنشی و یا اینکه آیه یأس بخونین که حالتون رو خراب کنین. متوجه باشین که میتونه یه خاطره باشه که با یه محرک زنده شده و یه رشته احساس و واکنش رو براتون بالا آورده و آگاهی از این موضوع خودش یه پله بزرگه برای اینکه بگی آخه خوبه،
این فقط یه برنامه‌ای که خودکار تو ذهنم پلی شده. همه چی امن و امانه، همه چی خوبه، همه چی عالیه. هیچ چیزی نیست که بخوام ازش بترسم. پس هر وقت تو این وضعیت قرار گرفتیم، اول این که تشخیص بدیم، شناسایی کنیم، آگاه بشیم ازش و اجازه بدیم که آروم بگیریم و ازش در بیاییم. این روند رو بایستی تمرین کنیم، مثل هر چیز دیگه‌ای که نیاز به تمرین داره. این یه مهارته که تشخیص بدیم این اضطرابی که داریم ریشه در یه خاطره داره که چیزی در این لحظه تحریکش کرده، و مهارت بعدی اینه که خودمون رو از اون شرایط بیرون بکشیم و بهش از بیرون نگاه کنیم تا بتونیم آروم بگیریم، نه اینکه شروع کنیم به منفی بافی و قضاوت و آیه یأس خوندن. اینا مهارت‌هاییه که باید توش استاد بشیم. خب در حالی که این روند رو پیش گرفتین، قرار نیست خودتون رو تحت فشار قرار بدین. خب حالا همین که من تشخیص دادم اینو مال اون خاطره است، پس همین الان باید تمام حالات اضطرابی من بره کنار و من حالم خوب باشه. نه، خودتون تحت فشار قرار ندین. به خودتون فرصت بدید. وقتی میبینینش یکم قلبتون آرومتر میشه و هر دفعه که این کار رو انجام میدید سریعتر از اون حالت منفی خارج میشید. با صبر، با تمرین، با آرامش. اوکی؟ خب این نکته خیلی مهمی بود که میخواستم باهاتون به اشتراک بذارم که یادتون نره اثر خاطرات ما میتونه بسیار بسیار شگرف باشه در آنچه که در همین لحظه داریم احساس میکنیم و آگاهی از این موضوع میتونه به قلبمون خیلی آرامش بده و ما رو از اون اضطراب بکشه بیاره بیرون و ما راحت تر با آنچه که باش داریم دست و پنجه نرم میکنیم کنار بیایم. خب امیدوارم که این قسمت براتون مفید بوده باشه و بتونین ازش بهترین استفاده رو ببرید. اگه اینطوریه ممنون میشم که این پادکست رو به دوستاتون معرفی کنید و هر کسی که فکر میکنین ممکنه این پادکست براش مفید باشه. ممنون میشم ازتون که اینگیجمنت داشته باشین، کامنت بذارین برام، چون میدونین هر چی که اینگیجمنت بیشتر باشه این پادکست رو افراد بیشتری میتونن ببینن و خب اینجوری ممکنه به دست افراد بیشتری برسه که بهش نیاز دارن و میتونن ازش استفاده کنن. ممنون از این که با من همراه بودین، ممنون از این که وقت گذاشتین و میخوام بهتون بگم که یادتون باشه هر قدم به جلو یه قدم به جلو، هر چقدرم که کوچیک باشه. پس ادامه بدین.